یکی از موضوعاتی که در همه کشورهای جهان تقریبا نمونه اون رو داریم و مسیری هست برای براندازی حکومت‌ها و یا برهم زدن معادلات انقلاب‌ها، عبارت تروریسم هست. کشور ما ایران عزیز در طول سالهای مبارزه با رژیم ستمشاهی شاهد این عملیات‌های ترور به شکل‌های مختلف بود، اما بعد از پیروزی انقلاب اسلامی یک شرایط ویژه‌ای در کشور ما به وجود اومد، به نحوی که تا اواخر دهه 60 حدود 17,000 نفر از مردم کشور ما به واسطه عملیات‌های 35 گروه تروریستی در داخل کشور که همه اونها به شکلی با کشورهای بیگانه ارتباط داشتن به خاک و خون غلتیدن. کسایی که در معرض ترور قرار گرفتن رو ما میتونیم به 3 گروه در کشور خودمون تقسیم بندی کنیم. یک گروه افراد نخبه و ذی نفوذ و مسئول که ارکان انقلاب اسلامی بودن. گروه دوم افراد نخبه اما با درجه پایینتر از گروه اول مؤثر بودن اما به صورت منطقه‌ای یا به صورت موضوعی. و گروه سوم هم متاسفانه عموم مردم بودن که در قالب ترورهای کور بر اونها اقداماتی صورت گرفت. شاید در تاریخ خودمون که ورق بزنیم اولین ترور رو میتونیم برگردیم به 3 اردیبهشت ماه سال 58، یعنی اگر 22 بهمن 57 حساب کنیم تا 3 اردیبهشت ماه کمتر از 3 ماه. اولین شهید ترور شهید سپهبد قرنی بود، رئیس ستاد کل ارتش که توسط گروهک فرقان به شهادت رسید. چند روز بعد از اون 11 اردیبهشت ماه شهید مطهری به شهادت رسید. در 6 شهریور 58 حاج مهدی عراقی، در 27 آذر همون سال شهید مفتح به شهادت رسید. این سلسله ترورهای سال 58 نشون میداد که گروه‌های تروریستی بر علیه انقلاب اسلامی به مغزهای متفکر ما کار دارن و قصدشون این هست که داشته‌های انقلاب نوپای ما رو بگیرن و بدین وسیله یا انقلاب رو به سقوط بکشونن یا اینکه زمینه انحراف اون رو فراهم بکنن. اما یک نقطه عطف مهم در انقلاب اسلامی داریم در این موضوع. در خرداد ماه سال 1360 بعد از عزل بنی صدر از ریاست جمهوری و افشا شدن رابطه پنهانی گروهک منافقین که خودش رو سازمان مجاهدین خلق نامگذاری کرده بود، موج ترورها در کشور ما وضعیت متفاوت به خودش گرفت و در کمتر از 1 هفته بود که حضرت آیت الله خامنه‌ای که او زمان امام جمعه تهران و نماینده امام در شورای عالی دفاع بودند در یک ترور نافرجام به درجه جانبازی نائل اومدن. 7 تیر 1360 یعنی فردای اون روز شهید بهشتی رئیس وقت دیوان عالی کشور و 72 تن از یاران امام به شهادت رسیدند که در این حادثه 4 وزیر، چندین معاون وزیر و 27 نماینده مجلس هم جز شهدا میتونیم نام ببریم. در ادامه اون در 14 مرداد ماه شهید حسن آیت به شهادت رسید. در 8 شهریور ماه 1360 هم رئیس جمهور و نخست وزیر و باز چندین تر از مسئولان کشورمون به شهادت رسیدند و این موج ترورها ادامه پیدا کرد برای براندازی نظام جمهوری اسلامی. این نمونه ای از تهدیداتی بود که برای انقلاب اسلامی ما رخ داد، اما همه اونها با مقاومت مردم، با مدیریت صحیح کشور، بحران‌ها پشت سر گذاشته شد و امروز در مقطع قرار گرفتیم که به قول مقام معظم رهبری دشمن درگیر جنگ ترکیبی با ما شده یا به تعبیر خود غربی ها جنگ هیبریدی، یعنی از همه ابزارهای تهدید بر علیه ما استفاده میکنه که مطمئناً با تجربیاتی که از گذشته به دست آوردیم و البته ضعف‌هایی که در دشمنان نظام جمهوری اسلامی هست، این مرحله هم به نفع کشور سرافراز ایران اسلامی پشت سر گذاشته خواهد شد.